من یه غلطی کردم دو سه ماه پیش، یه دونه لپتاپمو نشون دادم که اومدم روش کروم او اس نصب کردم، بعد انقدر گفتید کروم او اس یاد بده، انقدر گفتید کروم او اس یاد بده که اصلا به خاطر همین یه دونه کروم او اس بودش که فکر این به ذهنم اومد که شروع کنم 100 تا سیستم عامل مختلف رو نصب کردن. نصف موسفیدیا و کچلی من به خاطر همین کروم او اس گفتن شماست. با من همراه باشید تا یه نسخه خاص از کروم او اس رو با هم دیگه یاد بگیریم، نصبش بکنیم. به قسمت 17 از چالش نصب 100 تا سیستم عامل خوش اومدید. سلام، من اردشیر کاویانی هستم و اینجا کانال چهارراه کامپیوتره. واسه این یه تیکه اول هزار تا سناریوی مختلف میشد گفت. واقعا انقدر میشه در مورد کروم او اس از مزایا و معایبش صحبت کرد که ماجرا داره. قشنگ باید فقط دو سه تا ویدیو بذاره آدم در مورد اون صحبت کنه که چرا کروم او اس انقدر داره قوی میشه و داره بزرگ میشه اینا. اولین و مهمترین دلیلش گوگله، چون گوگل پشت این سیستم عامله و گوگل الان یکی از محبوب ترین سیستم عامل های دنیا به اسم اندروید رو داره، داره با اندرویدش حکمرانی میکنه روی سیستم عاملای گوشی های موبایل و نمیخواست از قافله سیستم های دسکتاپ جا بمونه. واسه همین اومد همون گوگل کرومش رو یه ذره تقویتش کرد، یه سری چیزا بهش اضافه کرد و سیستم عامل کروم او اس رو داد بیرون. سیستم عامل کروم او اس برای کروم بوک ها ساخته شده. یعنی چی؟ یعنی مثل اپل که اومدش و فقط گفت آقا مک او اس فقط روی سیستم عامل خودم نصب میشه، گوگل اومد همین کارو کرد. اومد گفتش که آقا این یه پروژه رایگانه، یه پروژه اوپن سورس کرومیومش که حالا میفهمید قضیه چیه، ولی من فقط این رو توسعه میدم برای کامپیوترهای خودم و فقط روی کامپیوترهای خودم میتونه نصب بشه. کامپیوترهای خودش قضیه چی بود؟ قضیه این بودش که اومد یه سری لپتاپ و دیوایس رو داد به اسم کروم بوک و گفت روی کروم بوک ها فقط میشه نصب کرد، ولی خب ما خیلی دوست داریم که آقا بتونیم اون رو روی سیستم‌های دیگه‌مون هم نصب کنیم و به یه دلایل و یه واسطه‌هایی میتونیم این کارو بکنیم که حالا در مورد اون بعدم صحبت میکنم. پس امروز قراره چی بگم؟ یادتونه گفتم که اومده بود از روی یک چیز اوپن سورسی برداشت و این کارو کرد و اینا. باید اول با کلمه کرومیوم آشنا بشیم. کرومیوم چیه؟ کرومیوم یک هسته مرورگر بود که نوشته بود خود گوگل به کمک یه عالم آدم دیگه توی دنیا این هسته رو توسعه داده بود و این رو اوپن سورس اعلام کرده بود. کرومیوم بود، خودش اومد روی کرومیوم گوگل کرومش رو ساخت و گوگل کروم رو به عنوان یه دونه مرورگر محبوب هممون داریم امروز استفاده میکنیم. بعد مثلا شرکت مایکروسافت اومد مایکروسافت ایج رو انداخت دور، مایکروسافت ایج رو دوباره بر اساس هسته کرومیومی که گوگل توسعه دهندش بود آورد بالا، ولی نگفت آقا تو توسعه بده. هسته کرومیوم رو برداشت، خودش یه سری تغییرات داد روش، یک پوسته جدیدی براش ساخت و مایکروسافت ایج کرومیوم رو ساخت. دقت کنید، گوگل توسعه دهنده اولیه این بود، بعدش دیگه یه عالمه آدم دیگه اومدن به این قضیه اضافه شدن و کل دنیای اوپن سورس اصلا اینجوری کار میکنه. جذابیت و دنیای اوپن سورس دقیقا همینه. پس این کرومیوم وجود داشت و گوگل کروم از روش اومده بود بیرون و مایکروسافت ایج. حالا گوگل کرومی که الان به عنوان کروم او اس داره استفاده میشه هم از همین هسته کرومیوم استفاده کرده. یه شرکت خلاق دیگه به اسم نورور، شما نتور رو شاید چنده باشید ولی نورور خیلی جدیدتره. شرکت نورور اومد و هسته کرومیوم رو برداشت، شبیه سازی کرد کروم او اس رو و یک سیستم عاملی داد بیرون به اسم کلاود ردی. این سیستم عامل این گوگل کرومه، این کروم او اس و دقیقا مشابه اون کار میکنه، ولی یه سری کمبودا داره، یه سری چیزها رو ساپورت میکنه، یه سری چیزها رو ساپورت نمیکنه. مثلا بزرگترین چیزی که هنوز ساپورت نمیکنه و احتمالا در آینده اضافه میشه اینه که روی کروم او اس های نسخه 90 به بعد شما میتونید اپلیکیشن های اندرویدی نصب کنید، در اصل میتونید پلی استور نصب کنی و راحت میری دانلود میکنی از تو وب استورش پلی استور رو دانلود میکنی، این به بعد همه برنامه های اندرویدی روش کار میکنه. 80 به قبل فکر کنم نمیشه، حالا شاید هم عددش رو دقیق درست نمیگم، ولی الان تو نسخه جدیدا میشه این کار انجام داد. ولی توی گوگل کروم، توی کرومیوم او اسی که این شرکت به اسم
کلاود ردی داده بیرون، هنوز این قابلیت وب استور ساپورت نمیشه و شما هنوز قابلیت گوگل پلی استور ساپورت نمیشه و شما نمیتونید از اون استفاده کنید، ولی بقیه قابلیت‌ها رو تقریبا همه رو داره، عین همون سیستم عامله. اون که آپدیت میشه اینورم اینا براش آپدیت می‌نویسن، همون امکانات رو تقریبا دارن اضافه میکنن و غیره، و فکر میکنم به زودی همون پلی استور رو هم بهش اضافه کنن. حالا چرا من اومدم سراغ کلاود ردی و نرفتم یه راست سراغ کروم او اس که کروم او اس رو نصب کنیم؟ گفتم کروم او اس روی دیوایس های خاصی نصب میشه. مثلا شما کروم او اس رو توی محیط مجازی ساز نمیتونی بیاری بالا، رو سی پی یو های ای ام دی نمیتونی بیاری بالا، رو سی پی یو های اینتل نسل 6 به قبل نمیتونی بیاری بالا و یه سری معضلات داره. از اون طرف خیلی از کسایی که تو این پیج هستن سیستم های ضعیفی دارن و میخوان که بتونن این رو استفاده بکنن و حداقل با محیطش آشنا باشن. این ابزار، این سیستم عامل به شما کمک میکنه که حداقل با این محیط آشنا بشید، کار باهاش یاد بگیرید به عنوان تست. حالا اگر سیستمتون میکشه میتونید کروم او اس رو برید سراغش و نصب کنید. کروم او اس هم توی این چالش به سراغش میرم، ولی قبل از اینکه برم سراغ کروم او اس من باید مینت رو نصب کنم، چون از مینت کمک میگیرم تا بتونم کروم او اس نصب کنم. پس باید صبر کنید چند تا از لینوکس های مهم دیگر رو نصب کنم بعد سراغ اون بریم. عجله نشه باشید، فعلا همینی که میگم رو برید نصب کنید، تست کنید، یاد بگیرید تا بعدم به سراغ اون بریم. پس ما قراره بریم سراغ سیستم عامل شرکت نورور به اسم کلاود ردی، عین کروم او اس، و میخوایم اونو نصب کنیم. خب این توضیحات اولیه بود که اصلا بدونید چرا رفتیم سراغ اینو، قراره چیکار کنیم و اینا. تو ادامه من چند تا نکته مهم دیگر رو بگم. این سیستم عامل هم روی مجازی ساز وی ام ور میتونید نصبش بکنید، هم احتمالاً روی ویرچوال باکس میتونید نصبش بکنید. من رو هایپر وی و ویرچوال باکس تست نکردم، ولی احتمالاً میشه روی ویرچوال باکس نصب کرد. رو هایپر وی فکر میکنم نتونید، حداقل هیچ آموزشی تو اینترنت نیست و اینکه وقت رو وی ام ور میشه دلیل نداره برم دوباره سراغ اون. همه مجازی سازا رو که بلد باشید میتونید از هر کدوم هر جا لازمه استفاده کنید. هم میتونید روی سیستم فیزیکیت نصب بکنی. روی سیستم فیزیکی فقط کافیه همین فلشی که الان تو مرحله اول میسازیم و وصل بکنی بیاد بالا و مراحل رو عین اون بری جلو، هیچ کار خاص دیگه ای نداره. ولی اینکه دقیقاً رو چه سیستمی این جواب میده و میتونی نصب کنی رو واقعا نمیدونم. من هم سی پی یو ای ام دی دارم، هم سی پی یو اینتل دارم، هم قدیمی هم جدید، رو هر جفتشون تست کردم و به راحتی بالا میاد. رو لپتاپ خودم بالا اومد، رو یکی لپتاپم بالا اومد، رو کامپیوتر ای ام دی و اینتل هم تست کردم و بالا اومد، ولی شاید روی سیستمی جواب نده. من دیگه واقعا نمیدونم. خود سایتم هیچ چی نگفته که دقیقاً رو چی جواب میده یا جواب نمیده، یا من نتونستم پیدا کنم. اگه کسی پیدا کرد لینکشو حتما توی کامنت ها بذاره، من کامنتشو پین میکنم میاد بالا که بقیه هم بتونن ببینن. نکته دوم، حتما یه بار تا انتهای این ویدیو رو ببینید و بعد بخواید شروع بکنید به این کار انجام دادن، وسط کار شروع نکنید، چون هرچی میریم جلو یه نکته هایی میگم که قبلش به دردتون میخوره. پس حتما اول تا انتهای ویدیو رو ببینید بعد شروع کنید. نکته سوم، ویدیو طولانیه، هم کار سختیه، همین که من سعی کردم کامل ترین حالت ممکن رو بگم. مثلا من میتونستم با یه حالت فلش رو بسازم، ولی من سه تا حالت رو بهتون یاد میدم که بعدم هم تو روش های دیگه هم به دردتون بخوره. پس من این رو بخش بندیش کردم. اگه پایین ویدیو رو دقت کنید بخش بندی شده و بر اساس هر بخش میتونید برگردید و دوباره اون تیکر رو ببینید. تاکید میکنم یه بار اول تا انتهای ویدیو رو ببینید اگه میخواید این کارو انجام بدید، بعد برگردید از اول بر اساس اون ببینید و عین اون کار رو روی سیستمتون انجام بدید. و نکته چهارم، برای نصب روی وی ام ور یه راه حل خیلی ساده تری وجود داره که من آخر ویدیو بهتون میگم. پس من چرا میام روی وی ام ور همیشه اینا رو تست میکنم، روی هایپر وی تست میکنم، به شما نشون میدم خیلی از این سیستم عاملا رو؟ به خاطر اینکه کیفیت بهتری بتونم ویدیو رو بسازم. من اینجا میتونم از تصویرم فیلم برداری کنم و کیفیت خیلی بهتری نسبت به اینکه دوربین بذارم جلو مانیتور داره. وگرنه من روی سیستم اصلی هم نصبش کردم، حالا یه سری شاتاشو حتما تو ادیت میذاریم که شما ببینید که اون کار انجام میشه و هیچ مشکل نره. ولی اگه من دارم روی وی ام ور نصب میکنم و مراحل رو میگم، خودم میدونم که راه راحت تری هم وجود داره. میخوام شما مراحل کار رو یاد بگیرید و این مراحل بهتون کمک میکنه که کمتر مشکلی پیش بیاد. یه نکته نهایی هم بگم، خیلی ها میگن آقا خیلی توضیح میدی، من یه ویدیو میسازم اونجا قشنگ میگم که قضیه چیه. ولی یک، آدما متفاوتن، یه کسی باید چند بار یه نکته رو بهش بگی تا بفهمه، یه کسی نه، یه بار میگی میفهمه تمام میشه میره.
دو، من نمیدونم که دقیقاً کی قراره بشینه این ویدیو رو ببینه و این اشکالات برای خودم پیش اومده. وقتی منی که مثلا ادعا میشه که آقا بلدم این مشکل واسم پیش میاد، واسه بقیه هم امکان داره پیش بیاد. پس من باید اونا رو بگم. اتفاقا وقتی یه کسی اینجوری ویدیو میسازه به نظرم بهتره و من واقعیت اینه که همه این نظراتتون بهشون احترام میذارم به روی چشم، ولی من سعی میکنم توضیحات کاملی بدم که به درد آدم بخوره. خیلی ها فکر ما آدم میخواد مثلا زمان ویدیوش طولانی بشه. من زمان ویدیو طولانی شدن هیچ فایده ای واسه هم نداره، به جز این که حجم اینترنت میگیره یا عالم مشکلات دیگه واسه خودم پیش میاد. اگر دارم توضیح میدم به خاطر اینه که میخوام این قضیه کامل جا بیفته و آدم بتونه ازش استفاده کنن. همین و تمام. یه ویدیو بعدم میسازم، همه یه شرایط رو میگم، بتون نشون میدم چقدر کامنت های متفاوت من در مورد این میگیرم. خب بریم ما هم دیگه شروع کنیم. خب من اول کار میخوام برم سیستم کلود ردی رو دانلود کنم و بیام روی فلشم اون رو آمادش بکنم، یه فلش بوتیبل داشته باشم. فایل ایزو به شما نمیده که شما بتونید بذارید و نصب کنید تموم. باید حتما اون فایلی که میگیرید با پسوند بینر رو روی فلشتون بوتیبل کنید. پس من چه روی سیستم اصلی چه روی VMware بخوام نصب کنم، نیاز به فلش بوتیبل دارم و تاکید میکنم اگر هنوز نصب سیستامل از روی فلش روی VMware رو ندیدید ویدیوشو، برید اول اون ویدیو رو ببینید که اینجا کارتون راحت تر باشه. این کار به سه روش امکان پذیره. من تو ادامه هر سه روش رو بهتون میگم. اول دانلودش کنیم، بعد با این سه تا روش یاد بگیریم که فلشمون رو بوتیبل کنیم. ترجیح من روش دومه، ولی بریم سه تا روش رو با هم یاد بگیریم. راستی اگر هنوز سابسکرایب کانال من نیستید، خوشحالم میکنید که اون دوربین سابسکرایب بزنید، زنگوله بغلش هم روشن کنید، اینجوری هر وقت ویدیو جدیدی منتشر میشه بتونه اطلاع داده میشه. و خیلی خوشحالم میکنید اگر ویدیو رو لایک کنید، برام کامنت بذارید، نظرتون رو بگید و توی چالش 100 تا سیستامل اگه سیستامل خاصی هست که فکر میکنید خوبه نصبش بکنم، حتما توی کامنت ها بگید، میخونم و حتما نصبش میکنم. بریم شروع کنیم. خب اولین کاری که باید بکنیم اینه که سیستم عامل کلود ردیمون رو دانلود کنیم دیگه. باید بیایید به وبسایت نورور ببینید این شرکت نورور اومده این نرم افزار رو توسعه داده، اسمشو گذاشته کلود ردی و گفتم که آقا یک کروم او اس یا یک تجربه ای از کروم او اس رو به شما میده، در از کروم او اس نیست، اینو بر اساس کرومیوم او اس نوشتن همونجوری که گفتم. خب پس میخوایم بریم که ببینیم چجوریه. میاد توی کلود ردی ادیشن، ببینید نسخه انترپرایز داره، ادویکیشن داره و هوم داره. خب و اینجا میتونید کامپیر کنید با هم دیگه. من این کامپیر رو میزنم، ببینید نسخه هومش رایگانه و برای مثلا پرنت ها و سیودنت هاست و اینو میتونید رایگان دانلود کنید. اینا رو میگه آقا میتونید فری فعلا تستشون بکنید، ولی فری تست کردن احتمالا اینجوریه که شما باید مشخصات کردیت کارتتون رو بدید که بعد بیاد پولو از اون کم بکنه بعد از یه ماه. ما کار نداریم، ما فعلا نسخه رایگانش رو میخوایم با هم دیگه تست کنیم. من روی اینستال ناو میزنم ببینیم که پنجره که باز میشه چجوری. خب ببینید اینجا میاره میگه که آقا میخوای این نسخه رو دانلود و نصب بکنی و خودش اینجا توضیح داده، میگه که آقا یه دونه فلش 8 گیگ میخواد، 20 دقیقه زمان میخواد و باید دانلودش کرده باشی و اینا. دو تا گزینه بهت میده. یه گزینه اینه که دانلودر 48 مگیشو دانلود کنی، بزنی اجراشه، خودش بره از داخل خودش این فایل رو دانلود بکنه و شروع کنه به نصب کردن، که حالا من با اینم بهتون نشون میدم. و یه گزینه دیگه اینه که خودمون بیایم فایل ایزومون رو در اصل دانلود کنیم، که حالا میبینید این فایل ایزو نیست، یه فایل بین به شما میده و بعد اون رو روی فلشمون بشونیمش و فعال کنیم، که اونم براش دو تا روش وجود داره. پس کلا سه تا روش رو قراره یاد بگیریم که با هم دیگه این کارو انجام بدیم. یکی این که از این نرم افزار استفاده کنیم، یکی این که اینو دانلود کنیم و از ابزارهایی که واسه این کار هست استفاده کنیم. من هر جفتش رو دانلود میکنم که با هم دیگه بهتون نشون بدم. و دقت کنید وقتی میخواید این دانلود کنید دوباره میبینید که MD5ش و SHA1ش و SHA256ش رو گذاشته که فایلی که دانلود کردید رو بتونید چک کنید. خب هر جفتش رو دانلود کنیم و ادامه بدیم. خب ببینید این فایل دانلود شده است، نسخه 944/64bt آخرین نسخه ای که الان هست. و اینجا دقت کنید من قبلا یه نسخه 92 رو هم گرفته بودم، یه بار دیگه سعی کرده بودم این آموزش رو بسازم ولی هیچ جوره این 92 رو نتونستم راه بندازم. پس دقت کنید شاید شما هم بار اول روی این نسخه خاص رو کامپیوترتون نتونید این کارو انجام بدید، یه ذره صبر کنید تو نسخه بالاتر یا یه نسخه پایین‌ترش رو گیر بیارید شاید تونستید انجام بدید. این باز تاکید میکنم یه آموزش حرفه‌ایه، یه سطح بالایی باید از سواد کامپیوتر رو داشته باشید که به راحتی بتونید این کارو انجام بدید.
خب پس من اینو دانلود کردم، این یکی رم دارم. حالا بریم سراغ روش اول، به واسطه نرم افزار USB Maker یاد بگیریم. من نرم افزار USB Makerش ران میکنم. ببینید خودش داره میگه 8 گیگ یا 16 گیگ USB استیک بده، 20 دقیقه برای ساختش زمان میبره و تازه مرحله دانلود مجزاست. تو این حالت ما چیزی دانلود نکردیم، فقط اینو داریم و میخواد بره تازه اصلی رو دانلود کنه. نکست رو میزنم، پیغام میده که آقا بهتره که USB سندیسک نباشه. نمیدونم حالا چرا، ولی خب اینو میگه و میگه که آقا بازم بزن استفاده کن. فلش منو شناخته، یه فلش جت فلش ترانسند 8 گیگ. نکست رو میزنم، ببینید اینجا میره شروع میکنه به دانلود کردن و بعدش میاد، بعد از اینکه دانلود تموم شد شروع میکنه به نصب کردن. دیگه هیچ پیغامی چیزی به شما نمیده، ولی هر چیزی که توی فلشتون باشه پاک میشه. فلش هم نشونتون بدم، ببینید فلش من این بوده که هنوز هیچ کاری نکرده، فعلا داره دانلودش میکنه. بذارید حرفه‌ای‌تر فلش رو ببینیم. اینجا رو دقت کنید، فلش رو وقتی کارش تموم شد این شکلی میشه. یه دونه EFI سیستم 64 مگی میسازه، یه 58 مگ اینجا و 7 خورده گیگش رو آن الوکیتد میکنه. فکر نکنید فلشتون خرابه، دقیقا تو همین حالت باید باشه، هیچ مشکلی پیش نمیاد. پس روش اول اینه که از این حالت استفاده کنیم، خودش بره دانلود کنه و این کارو بکنه. و نکته جالبش اینه وقتی دانلود میکنه میره توی پوشه دانلودتون، این فایل زیپ رو دقیقاً دانلود میکنه، فایل زیپ رو دانلود میکنه ولی خودش بازش میکنه و استفاده میکنه. پس این از روش اول، من اینو قطعش میکنم. خب روش دوم چیه؟ روش دوم اینه که شما این فایل رو از قبل خودتون دانلود کرده باشید، از حالت زیپ خارجش کنید، نگاه کنید یه اینجور فولدری بهتون میده و فایلی که هست با پسوند بینه. حالا باید از نرم افزار روفس استفاده کنید تا فلشتون رو بوتیبل کنید. نرم افزار روفس رو چجوری دانلود میکنیم؟ قبلا در موردش داشتیم. ویدیو roofs.ie تشریف میارید، اینجا روی دانلود میزنید، نسخه اصلی یا نسخه پورتیبل رو میتونید دانلود کنید و استفاده کنید. من نسخه پورتیبلش رو دانلود کردم، بازش میکنم. ببینید دوباره فلش من رو شناخته و دقیقاً هم مالتیپل شناخته. فلشتون رو اینجا بهش معرفی میکنید، میگه که فایل ایزو رو بهش بدید. خب سلکت رو میزنیم، به جای اینکه فایل ایزو رو بخوام بدم میام این فایل رو میخوام بهش بدم، نسخه 94 وارد میشم. اینجا نمیشناستش، این رو عوض میکنید روی all files و فایل بینتون رو میشناسه. این رو میزنید و اوپن میکنید. خب ببینید همه چیز رو شناخت و اوکیه، MBR میکنه و برای بایو سپیس و همه چیز اوکیه. حالا باید استارت رو بزنم، یه پیغام میده که هرچی محتوا روش هست پاک میشه. میگم باشه اوکی. میگه که آقا بیشتر فلان اوکی. حالا میره اون دوتا پارتیشن رو خودش پاک میکنه و بر اساس این چیزی که اینجا هست میسازه. دقت کنید هر چیزی رو فلشتون باشه پاک میشه. پس اینم از روش دوم. روش سوم استفاده از افزونه Chromebook Recovery Utilityه. کافیه که بیاید توی گوگل کروم این افزونه رو سرچ بکنید. من لینکش رو واسهتون توی توضیحات میذارم و این افزونه رو دانلود میکنید. بعد از اینکه دانلود کردید میاد از قسمت افزونهاتون اون رو اجرا میکنید. خب نگاه کنید، میگه که یه دونه فلش 8 گیگ به بالا میخواید، فلشتون رو که تشخیص بده میگه get started میزنید. اینجا باید بیاید آیدی کروم بوکتون رو در اصل بدید. درسته این برای حالتی که شما بخواید واقعا رو کروم بوک نصب بکنید، ولی ما فایلمون رو دانلود کردیم، میایم اینجا این رو میزنیم، use local image رو میزنیم، فایل بینمون رو بهش میدیم، بعد میگه فلشتون رو انتخاب کنید، فلش رو انتخاب میکنید، کانتینیو میزنید. دقت کنید من اینجا کانتینیو رو که میزنم سری میبنده پنجره رو، شاید به خاطر اینکه من دارم از سیستم عامل کلود ردی استفاده میکنم. این روش شاید فقط برای خود کروم بوک جواب باشه و فقط اون کروم اصلی رو بتونید استفاده کنید، ولی من دیدم تو اینترنت که با این روش هم گفتن، من نمیتونم تست بکنم با این روشی، برای من کار نکرد، ولی گفتم بگم که شاید برای شما جواب بده. نگاه کنید اینجا میگه که میخوام این کار رو انجام بدم و create now رو میزنیم، برای من میبندتش، ولی تو اینترنت دیدم که خیلی ها از این روش استفاده کردن و جواب داده توی نسخه های قبلی و پایینی، شاید تو نسخه های جدیدش دیگه بشناسه و نذاره این کار رو بکنید. به هر حال سه روش وجود داره، پیشنهاد من قطعا روش دومه. شما از قبل دانلود کنید سر صبر و بعد جایی که میخواید با روفس اون رو بوتیبل کنید استفاده کنید. خب حالا من فلشم بوتیبل میکنم و ادامه بدیم.
خب حالا فلش من آماده است. فلشم رو وصل میکنم به سیستمم و میخوام از روش شروع کنم به نصب کردن. باز تاکید میکنم هم روی VMware هم روی سیستم فیزیکی میتونید این کار رو انجام بدید. ولی چون روی VMware یه ذره سخت داره، من اول روی VMware ساخت ماشین مجازی رو میگم، بعد وصل کردنش رو میگم و با همدیگه ادامه میدیم. از اونجایی که صفحه میاد بالا، عین اینه که شما فلش رو زده باشید به کامپیوترتون، گفته باشید از روی این بوت بشه بالا بیاد و از اونجا بخواید مراحل رو ادامه بدید. و یه نکته مهمی که شما میتونید سیستم عامل رو به صورت لایو هم استفاده کنید، یعنی رو همین فلشتون مراحل رو برید جلو و اون وقت از روی این استفاده کنید، که حالا توی ویدیو بهتون توضیح میدم چجوری. بریم ببینیم. خب حالا اگه میخوایم روی ماشین مجازی اون رو اجرا بکنیم، باید یه ماشین مجازی بسازیم. اول حتما ویدیوی نصب سیستم عامل از روی فلش بر روی ماشین مجازی رو ببینید، که اونجا من توضیحات کامل تر دادم. اینجا دیگه اون توضیحات رو نمیدم. میام اینجا یه ماشین میسازم، نوعش رو میذارم کاستم، کاری ندارم. اینجا میگم بعدم سیستم عامل نصب میکنم، ولی نوع سیستم عامل رو میتونید بیاید لینوکس انتخاب کنید و غیره، که در اصل این واقعا یک نوع لینوکسه، ولی پیشنهاد من اینه واسه اینکه به دردسر کمتری بخورید اینو بذارید ویندوز 10 میخواید نصب کنید. نکست. اینجا بیاید اسمشو بذارید همون چیزی که میخواید. میذارم اسمشو Cloud Ready. حتما UEFI باشه دیگه، تنظیمات درسته، همه چیز وقتی اونجا گذاشته باشید روی ویندوز 10 همه چیز درسته. اینم من هستشو میذارم 2 هسته. مقدار رمتون چقدر باشه؟ من 4 گیگ میتونم بدم، 4 گیگ رم میدم. این رو میذارم نت بمونه. ببینید دیگه هیچ تنظیم رو دست نمیذارم، فقط نکته اصلیش همون بودش که اونجا ویندوز رو انتخاب کنید. چند گیگ هارد دیسک داشته باشه؟ 60 گیگ بسته، فقط من اینو دوست دارم یه تیکه باشه. اسم هارد دیسکش هم این باشه. نکست. تموم. اگه با این حالت بیاد جلو، هیچ تنظیمی رو نباید دست بزنید و کار خاصی انجام بدید. خب حالا فقط کافیه مطمئن باشید که فلشتون وصله. ببینید فلش من وصله، همون حالتی که گفتم ساخته شده و میخوام برم شروع کنم به نصب. پاور آن رو میزنم، همون کاری که توی اون ویدیو کامل واسهتون توضیح دادم. میام اینجا این علامت رو میزنم که وصل بشه به این سیستم، بعد میام اینجا کامپیوتر رو ریست ریستارت میکنم، سری وسط صفحه میزنم، دیلیت رو میزنم. خب همونجور که میبینید فلشم رو شناخته، میام فلش رو انتخاب میکنم، میگم از روش بوت بشه بیاد بالا. یه مدت زمانی طول میکشه تا صفحه اصلی بیاد و شروع کنیم. با تاکید میکنم موستون رفته این تو گیر کرده، واسه اینکه بیاد بیرون باید کنترل و آلت رو بزنید تا موستون آزاد بشه و بتونید بیرون از محیط باش کار کنید. خب ببینید صفحه اومد بالا. دقت کنید چیزی حدود 2 دقیقه برای من طول کشید تا این بالا بیاد. به سرعت فلشتون هم کاملا بستگی داره، پس اصلا عجله نکنید، صبر کنید تا بالا بیاد. خب من موسمو میزنم، ولی ببینید موس داخلش کار نمیکنه. توی VMware تا زمانی که هنوز VMware Tools نصب نشده کار نمیکنه موس، ولی کیبوردتون کار میکنه. شما با کلید تب، ببینید با تب میتونید بین اینا جا به جا بشید. خب نکته مهم چیه؟ اینجا گزینه شاددان داره. روی این US که بیاید اسپیس رو بزنید، ببینید گزینه های مختلف واسهتون میاره. تازه اینجا گزینه اینستال OS رو داره، یعنی من تا حالا صفحه ویزارد رو آوردم بالا، میتونم یه دونه ویزارد رو برم جلو، میتونم نصب کنم. فرقش رو ببینید، من اگه این رو ببندم و بیام از اینجا get started رو بزنم، مراحل ستاپ رو میرم جلو، ولی به صورت لایو، یعنی هیچ جایی ذخیره نمیشه، هنوز نصب نشده، داره اصطلاحاً این مینی ستاپ رو روی فلش من انجام میده که من از رو فلشم بتونم هر بار بخونم. ولی بعدیش اینه که وقتی فلش رو میزنید به یه کامپیوتر دیگه کار نمیکنه، فقط رو همین کامپیوتر رو الان داره کار میکنه. ما قطعا میخوایم نصبش کنیم دیگه، مراحل رو نمیخوایم دوبار بریم. بعدم شما اگه خواستید میتونید یه بار این رو هم تست کنید. من دوباره میام روی این US، اسپیس رو میزنم، صفحه باز میشه، دوباره تب میزنم، تب میام روی اینستال OS، دوباره اینجا اسپیس میزنم که میخوام نصب کنم. ببینید خودش میگه که میخوام برم نصب انجام بدم. یه ایرادی که این سیستم داره اینه که اگه شما چند تا هارد دیسک داشته باشید، بهتون نمیگه کدوم هارد دیسک رو دارم فرمت میکنم. و خیلی حواستون باشه اگه دارید روی سیستم حقیقیتون این کارو میکنید، سیستم اصلیتون، لپتاپی داری یا هر چیز داری این کارو میکنی، دقت کن که شاید همه اطلاعاتت پاک بشه، هیچ مدیریتی به شما نمیده. این یه بدیشه. ولی اگه داری رو ماشین مجازی میاری بالا، مشکل نره. اگه مثلا یه لپتاپ داری، احتمالاً یه دونه هارد داره دیگه. حالا اگه دوتا هارد داره، حتما اون یکی رو جدا کن و اونی که میخوای کامل فرمت بشه رو بذار باشه.
من ترجیحم واقعا اینه که رو ماشین مجازی نصبش کنم، البته که رو سیستم اصلی هم الان نصب کردم و میبینید. خب اینجا باید اینستال کلود ردی رو بزنم. دوباره اینجا میگه که یه ریمایندر، این اینستالیشن باعث میشه کل هارد دیسک شما پاک بشه، اگر چیزی میخوای قبلش برو بکاپ بگیرا. میگم نه اوکیه و میزنم ایریز و اینستال. رپ شروع کنه به نصب کردن. یه چیزی حدود خودش داره میگه بیش از 20 دقیقه طول میکشه تا این نصب انجام بشه. پس دیگه کاری با سیستم نداریم، میذاریم نصبش رو انجام بده. من وقتی نرال نصب تموم شد با هم دیگه ادامه میدیم و مینی ستاپش رو میریم جلو. خب همونجور که میبینید و پایان اون پیغام گذاشته بود، بعد از اینکه نصب تموم شد خودش سیستم رو خاموش میکنه. من فلشم رو قطع میکنم که دیگه فلش نباشه اصلا و کامپیوترم رو روشن میکنم. خب همونجور که میبینید دوباره عین اون صفحه اومد، فقط این بار فرق داره. این بالا دفعه قبل فقط OS version نوشته بود، اینجا نوشته کلاینت آیدی. من این بار یک کلاینت آیدی کلود ردی دارم و حالا میخوام برم عملیات رو انجام بدم. و این بار اگه بیایم اینجا رو بزنیم بازم موس درست کار نمیکنه، حواستون باشه. ببینید اینجا دیگه اون گزینه اینستال OS وجود نداره و پاک شده. شما میتونید از کیبوردتون رو اینجا عوض کنید، اکسسیبیلیتی فعال کنید و حتما برای استفاده نیاز به اترنت دارید. دقت کنید، باید کارت شبکه وایرلس داشته باشید. اگه با کابل وصل کنید نمیتونید ادامه بدید. این نکته رو حواستون باشه. اگه دارید رو سیستم اصلیتون کار میکنید حتما نیاز به کارت شبکه وایرلس دارید. اگه توی وی ام ور دارید نصب میکنید نه هیچ مشکل نداره، با کارت شبکه سیمی هم کار میکنه و مشکل نداره. خب من این رو میبندم، بریم گت استارتد و شروع کنیم به نصب کردن. اینجا باید کارت شبکه‌تون رو بشناسه تا بذاره برید جلو، وگرنه نمیذاره برید جلو. نکس رو میزنم. دقت کنید من دوباره دارم با کیبوردم کار میکنم، واسه جابجا شدن بین اینا از کلید تب استفاده میکنید. همونجور که میبینید تب رو میزنم، بین اینا جابجا میشم. موس هم هست ولی نمیدونم حالا کار میکنه یا نه. میبینید موس درست کار نمیکنه. من با تب باید بین اینا جابجا بشم. این قسمت یه ذره سخته، قشنگ دقت کنید. باید اینو آروم آروم بذارید تا بیاد اینجا تموم بشه، از این پنجره بیاد بیرون. گفتم اینجاش یه ذره سخته. ببینید اومد بیرون، میام اینجا. حالا رو بعدم روی accept and continue و میتونم ادامه بدم. اگر میخواید این تیک آپشنال رو بردارید کافیه که بیاید اینجا و این تیک رو اگه خواستید غیر فعال کنید. من میذارم باشه و accept and continue رو میذارم. میره چک بکنه ببینه آپدیتی اومده یا نه. چیز نیومده. خب حالا میگه که خودت قرار استفاده کنی یا یه دونه چایلد قرار استفاده کنه. یا این پایین نوشته که اینترپرایز قرار کار بکنه، که ما میدونیم نسخه که ما گرفتیم نسخه هومه و اینترپرایزی کس نمیتونه کار کنه. ما میخوایم از همین حالت یو استفاده کنیم. دوباره موس هم فقط میتونم حرکت بدم، کار نمیکنه. میام روی نکست میزنم. برای اینکه شما بتونید روی کروم بوک یا کروم او اس‌تون لاگین کنید نیاز به یه دونه اکانت جیمیل دارید. حتما باید اکانت جیمیلتون رو بزنید، یوزرتون و پسوردتون. خب من باید اکانتمو بزنم، ایمیل رو میزنم نکست. حالا باید پسوردمو بزنم. دوباره با دو تا تب میام پایین، نکست. میگه که میتونم برم از یه دونه سیستم دیگه این رو سینک کنم بیارم اینجا. میخوای کار سینک رو انجام بدم، یا اگه رو چند تا سیستم عامل دارید با یه دونه اکانتتون لاگین میکنید میتونم سینک رو انجام بدم. من میگم نه نمیخوام سینک انجام بدی، شما میتونید بگید سینک بکنه و گت استارتد رو میزنم. اول چیزی که میاره بالا این بیت واردن، من کاری بهش ندارم. خب همونجوری که میبینید سیستم عامل کروم او اس من اومد بالا. و یه نکته بگم، موس من دیدید کار نمیکرد تا حالا. من اینجوری رفتم جلو، فکر میکردم که الان باید بیام VMware Tools رو نصب کنم و اوکی بشه. ولی نکته اول، اگه اینجا VMware Tools رو بزنید که واسه تون اجازه وصلش بکنه، میاد VMware Tools Windows رو وصل میکنه. اینو حواستون باشه. میبینید الان مصمم کار میکنه، میاد VMware Tools Windows رو میندازه، پس به درد ما نمیخوره. بعد رفتم سرچ کردم دیدم که نه اصلا این کار رو نباید میکردم، کافی بود بیام از منوی Edit Preferences، منوی Input، این گزینه Optimize Mouse for Game روی حالت اتوماتیک بود، اینو باید میذاشتم رو حالت Always. این کارو که کردم موس هم دیگه به درستی کار میکنه. پس از همون اول هم اگه این کار انجام بدید احتمالا مراحل نصب رو خیلی ساده تر میتونید جلو برید با موستون. خب پس این از محیط سیستم عامل
اندازه سفر فعلا نمیشه بزرگتر کرد، حالا باید اگه چیز شد بعدم راهی واسش پیدا کنم، بعدم بهتون میگم تو ادامه همین ویدیو. بریم یه نگاه به سیستم بندازیم. ببینید اگه کلید ویندوز رو بزنید این پنجره واسهتون باز میشه، اگه اینجا هم کلیک کنید این پنجره واسهتون باز میشه، یا اگه موس رو بگیرید اینجوری بکشید بالا واسهتون میاد کامل میاد بالا. حالا اگه یه بار ویندوز رو بزنید این میاد، دوباره ویندوز رو بزنید میره پایین، ولی اگه یه بار ویندوز رو بزنید بعد کلید بالا رو بیاید روی این بزنید، این شکلی هم واسهتون باز میشه، حواستون باشه. خب راحت‌ترین راه اینه که اینو بگیرید بکشید بالا، برنامه هاتون کامل اینجا قرار میگیره، هر برنامه‌ای که نصب کنید و هر چیزی که بخواید کار بکنید باهاش، فایلز رو بزنید کل فایلاتون رو میاره، ریسنت و آدیو، بعد دانلودتون رو میاره، کل هارد دیسکتون رو بهتون نشون میده، گوگل درایوتون رو میشناسه و اینجا هم مثلا سی دی چیزی اضافه کنید از اینجا میشناسه و میتونید کار انجام بدید. و برای نصب برنامه و غیره بذارید اول این قسمت ستینگ رو ببینیم. توی قسمت ستینگ شبیه ستینگ یه دونه گوشی اندرویدیه، کل تنظیماتی که اون بردارید و اینجا هم دارید، یه عالمه تنظیمه که وجود داره و حالا خیلی من در موردشون صحبت نمی کنم، خیلی خیلی زیاد تنظیمات داره، قسمت ادوانس داره. و این قسمت About Cloud Ready رو بزنید نها کنید، میگه که آقا این Cloud Ready Stable Version Stable Channel Home Build و اینم از توضیحات، این در رابطه با Cloud Ready. حالا اگه میخوایم برنامه ای نصب بکنیم یا هر چیزی چجوری باید این کار رو انجام بدیم؟ خب برای نصب برنامه ما روش های زیاد داریم. روش اول اینه که از خود وب استور استفاده کنیم. روش دوم اینه که اگه خود کروم اس رو داشته باشیم، بعضی از برنامه اندرویدی، تقریبا همه برنامه اندرویدی رو میشه نصب کرد، روی کلود ردی انگار نمیشه. من هنوز نتونستم روشی پیدا کنم، شما خودتون سرچ کنید پیدا کنید. برنامه لینوکسی رو میشه نصب کرد بعضیاشو، بعضی از برنامه ویندوزی رو میشه پورت کرد و استفاده کرد، ولی ما با اونا کار نداریم. ما فعلا فقط روش اول که استفاده از وب استور هست رو میگیم، دیگه بقیه‌اش رو خودتون اگه خواستید میتونید سرچ کنید پیدا کنید. من فقط اینجا گزینه سرچ رو باز میکنم، تایپ میکنم وب استور، همین وب استور برام میاد، بازش میکنم. نگاه کنید تو وب استوری که میاد من گزینه‌های مختلفی دارم، اکستنشن ها رو میتونم نصب بکنم، خیلی از کارا رو با اکستنشن میتونید راه بندازید، تم های مختلف میتونم استفاده بکنم، اپ های مختلفی که وجود داره و بازی ها، هر کدوم خواستید میتونید بذارید نصب شه و توی سیساملتون استفاده کنید. من یه دونه اپ رو بگیرم، مثلا گوگل کیپ، اپیه که من همیشه استفاده میکنم، اد کروم رو میزنم، اد اپ، همینجور که میبینید میاره اپ میخواد اضافه کنه، رفت شروع کنه به دانلود کردن. یه دونه گیم هم بذارید دانلود کنم، من خیلی اهل بازی هم نیستم ولی اینو دوست دارم، آخ 248 اینو بیشتر دوست دارم، 248 هم میزنم نصب بشه، اینم میگم اد اپ. خب همینجا که می‌بینید تموم که شد، اوورد اینجا لانچ اپ، ولی فکر کنیم مثلا این صفحه رو بستیم، مثلا کاری بهش نداریم و ببینیم که از اینجا اضافه شده یا نه. اینو میگیرم میکشم بالا، نها کنید 248 من فعلا اضافه شده. ببینید موس من یه جاهایی اینجوری گیر میکنه، دیوونه میشه، باید یه بار بیام بیرون دوباره برم داخل تا موسم درست بشه. اینا همش به خاطر اینه که VMware Tools درستابی نداره. اپو باز میکنید می‌بینید عین برنامه‌های نیتیو، این یکی برنامه ران شد، این رو گرفت جلو شد، این برنامه دیگه به راحتی میتونید اپ های مختلف رو اجرا کنید و استفاده کنید. اینو بدم پایین بریم ببینیم اون یکی برنامه که نصب شد چی. گوگل کیپ هم نصب شده، بازش میکنم و میتونید گوگل کیپتون رو هم استفاده بکنید. پس هر کدوم از برنامه‌ای که خواستید و میتونید از همین وب استور دانلود و استفاده کنید. گفتم روش‌های دیگه هم هست که حالا ما اینجا نمی‌خوایم در موردشون صحبت کنیم. توی ویدیویی که کروم او اس رو یاد میدم چجوری روی یه کامپیوتر حقیقی بیارید بالا، اونجا اون روش‌های دیگه که کاربرد داره رو میگم. اینم اگر بعدم تونستم واسش روش‌های بهتری پیدا بکنم و چیزی ازش یاد گرفتم، ویدیوهای کوتاه یا چند تا چیزش رو با هم دیگه جمع می‌کنم، یه ویدیو دیگه می‌سازم. الان دیگه خیلی زمان این ویدیو طولانی میشه. پس اینم از محیط کاربری کلاود ردی. اگه خواستید کامپیوتر رو خاموش کنید، کافیه فقط روی این بزنید و بیاید از اینجا این گزینه شاتداون رو بزنید، ساین اوت کنید، لاک کنید، یا اینکه حالا هر کار دیگری که میخواهید وارد تنظیمات بشید و غیره. من این کامپیوتر رو میخوام خاموش کنم، شاتداون رو میزنم، نها کنید این شکلی خاموش میشه. پس اینم از سیستم عامل کلاود ردیمون که فعلا روی ماشین مجازیمون نصبش کردیم. خب تا اینجا قضیه نصب روی VMware رو یاد گرفتیم، دیدیم که آقا به چه مشکلاتی خوردم، مشکلات رو حل کردنش رو بهتون یاد دادم. من میتونستم
نوتیک ویدیو رو پاک کنم، دوباره از اول بگم که بگم آقای من چقدر بلدم، ولی میخوام ببینید که آقا منم به مشکل میخورم، میرم سرچ میکنم، پیدا میکنم راه حلشو. اینجوری نیست که بگم نه علامه دهرم و همه چی میدونم. نه قطعا اگه به مشکل نخورم و سرچ کردن یاد بلد نباشم مشکل داره. سرچ کردن هنر اصلیه که باید یاد بگیرید. پس از این نترسید که رفتید یه چیزی سرچ کردید. اتفاقا این نشون میده که شما یک مهندسی هستی که میتونی مشکلاتو بفهمی، درک کنی و راه حل واسش پیدا کنی. حالا بریم بهتون نشون بدم آقا اگه میخوای رو وی ام ور بیاری بالا، راه راحت‌تری هم وجود داره. اینه که فایل OVAش رو دانلود کنی و از اون استفاده کنی. بریم این کار رو با هم انجام بدیم. خب حالا اگه میخوایم روی وی ام ور اجرا بکنیم از اول، یه روش ساده‌تر وجود داره. من مخصوصا همونجور که توضیح دادم میام اول روش اصلی رو میگم، مرحله نصب رو میگم، شما بدونید که اون روش وجود داره. ولی وقتی وی ام ور میخواید نصب کنید، یه فایل آماده هم واسش وجود داره. کافیه فقط به همین لینک بیایید ببینید cloud ready for image for VMware اصلا هست. کافیه بیاید اینجا این فایل رو دانلودش بکنید. ورژن 83 رو به شما میده. خب بعد خودتون وقتی اومد بالا بذارید آپدیت بشه. پس ما اول نصب رو یاد گرفتیم، همه چیز رو دیدیم، بعد میخوایم کار بکنیم. خودش توضیح داده که روی VMware 14.1.1 تست کرده جواب داده، روی 15 تست کرده جواب نده، ولی این مال اون موقع بوده. الان این نسخه 83 به راحتی رو VMware 16 که من دارم کار میکنم هم جواب میده. کافیه این فایل رو فقط دانلود کنید. 2 خورده گیگ حجم فایله. من فایل رو دانلود کردم، همونجور که میبینید اینجاست، 2.5 گیگ فایله. حالا باید چیکار کنیم؟ کافیه فقط روش دبل کلیک کنید. خودش میخواد این رو ایمپورت کنه. میگه فقط یه اسم بده. من میذارم cloud ready VMware مثلا. فقط یه اسم و یه مسیر بهش میدید، همین، هیچ کار خاص دیگه ای نمیخواد. و ایمپورت رو میزنید، میره ایمپورتش میکنه ماشین مجازی رو، با دیسکش با همه چی آماده واسهتون میاره. از اونجایی که ما فضولیم بریم ببینیم که داره چی کار میکنه. دقیقا داخل فولدر VMware نگاه کنید، یه cloud ready VMware گذاشته، داره اول دیسکش رو میاره که احتمالاً حجم اصلی قضیه اینه، و بعدم فایل دیگه‌شو میاره. ساب کنیم تا این تموم شه. خب ببینید تموم شد. خودش اینجا یه cloud ready VMware ساخت، یه ماشینی که 4 گیگ رم داره، 2 تا CPU، یه هارد 32 گیگ داره و میبینیم که اینجا هم اوردتش بالا. حالا این تنظیمات قابل تغییر هست. من اگه بخوام میتونم این هارد دیسکمو بزرگتر کنم. بله، میتونید بیاید اینجا expand رو بزنید، حجم اینو ببرید بالا. اینجور چیزا، تنظیمات اینا رو برید ویدیوی جلسه اول VMware رو ببینید، همه چیزو گفتم. بیایم اینجا ببینیم روی UEFI مودم هست، همونجور که میبینیم دیسکم هم ببینیم با هم دیگه دقیقا چیکار کرده. این 5 خورده گیگ حجم اینه، بقیه هم که فایل VMX و ایناست، هیچ چیز خاصی نداره. حالا این رو با هم روشنش میکنیم، دیگه نه لازم تنظیم بشه، نه لازم فلش بدید بهش، هیچی، خیلی راحت میزنید میاد بالا. ببینید نصب شده است، پس این cloud ready ID رو داره، ولی نسخه چنده؟ 8344، پس نسخه قدیمیه، یه ذره هم متفاوته. باز تاکید میکنم موستون اگه کار نمیکرد از همون روش که قبلا گفتم استفاده کنید. let's go رو میزنیم، اینترنت باید داشته باشه، اینترنت بهش میدیم، میره یه چک میکنه، باید قوانینش رو قبول میکنیم. خب میگه که ساین این انجام بده، کار رو انجام داد. get started رو میزنم و اومد بالا. ببین تا اینجا خودش میتونه یه get started tour داره که بتونید تور home edition رو بگذارید. ما کارش نداریم دیگه، همه چیز مثل قبله. اینجا بزنید میبینید که نصب شده، شما لاگینید، میتونید فایلزاتون رو ببینید و سیتینگ رو، دیگه هیچ فرق نداره. فقط من میام تو سیتینگ about cloud ready نها کنید، نسخه 8344 اگه میخواید آپدیت بشه که پیشنهاد میکنم حتما آپدیتش کنید، اینجا چک فور آپدیت رو بزنید. پس اگر خواستید نسخه هوم ادیشن رو استفاده بکنید، اینجا یه فایل آمادش هست، ولی اگر میخواید نسخه پولیش رو تهیه کنید و غیره، دیگه باید مراحل نصب و همونجوری که گفتم یاد بگیرید و بدونید. باز تاکید میکنم من دلیل اینکه توی وی ام ور نصب کردم اینه که بتونم به شما تصویر بهتری نشون بدم، وگرنه اصل قضیه اینه که اگه میرم دانلودش میکنم روی سیستم اصلیم نصبش بکنم. خب حالا اگه بخوایم روی سیستم فیزیکیمون هم این کارو انجام بدیم، باید چیکار کنیم؟ گفتم باید بریم فلش رو وصل کنیم، بایوس رو تغییر بدیم، از روی اون بوت بشه بیاد بالا. بریم اینم روی یه دونه از سیستمایی که دارم بهتون نشون بدم، دیگه خودتون باید بلد بشید بتونید رو بقیه سیستماتون این رو پیدا کنید و این کارو انجام بدید. بریم این رو هم با هم ببینیم. خب همونجوری که می‌بینید من فلشمو وصل کردم و میگم که از روی فلشم بوت کنه و بالا بیاد.
خب همونجوری که می‌بینید سیستم عامل اومد بالا، میخواد روی کلود ردی کار بکنه، یه مدت زمانی طول میکشه. این مدت زمان اولش که طول میکشه اصلا عجله نکنید، اجازه بدید تا کارشو بتونه انجام بده، شاید زمان زیادی هم ببره. خب حالا میریم وارد این که میخوایم سیستم عامل کروم او اسمون رو روش کانفیگ کنیم و نصب کنیم و غیره. اول از همه زبان، اکسسیبیلیتی و دیباگینگ فیچر رو از اینجا میذاره تغییر بدید. ببینید باید دونه دونه خودتون انتخاب کنید. مثلا اگه میخواید زبان رو عوض کنید روی این بزنید و زبان رو بتونید عوضش بکنید. ببینید زبان رو میتونید اینجا انتخاب بکنید. من دیگه به ایناش کار ندارم، زبان اوکیه. اکسسیبیلیتی اگه خواستید میتونید فعال کنید و غیره، و گت استارتد رو میزنم. اولین کاری که میخواد بکنه اینه که میخواد به شبکه وای فای وصل بشه، پس حتما به یک وای فای نیاز داره. من کابل شبکه هم حتی وصل کردم ولی کابل شبکه من رو قبول نمیکنه و حتما نیاز به وای فای داره. خب اینم از این، دیدید که تموم شد و به راحتی تونستیم این کار رو انجام بدیم. راحت هم نبود. برای من ضبط این ویدیو 3 روز کامل زمان برده. هی ضبط کردم، هی یه راه رو بهتر پیدا کردم، هی یه چیز رو اشتباه گفته بودم توش، پاک کردم، ریختم دور، دوباره دارم ضبط میکنم. واقعا 3 روز کامل زمان گذاشتم تا بتونم این ویدیو رو ضبط کنم. الان همش رو شما تو یه روز میبینید ضبط شده، چون قبلی ها رو همه رو ریختم دور. ولی من 3 بار تا حالا این رو ضبط کردم. یه بارم قبلا سعی کرده بودم ضبط کنم که به مشکل خورده بودم، انداخته بودم دور. یکی دلایلی که خیلی میگن آقا چرا انقدر دیر شروع کردی اینو گفتن اینه که به خدا قبلا اومدم ضبط کنم، خراب شده ریختم دور و دیگه نمیام بگم که آقا خراب شده. بذار وقتی یه چیزی درست میشه ویدیوشو میسازم که بتونید ببینید. خب همین، امیدوارم که این آموزش به درتون خورده باشه. قطعا خیلی نکات دیگه هست که میشه در رابطه با سیستم عامل کروم اس، میشه در رابطه با سیستم عامل کلود ردی گفت، میتونید محیط کاربریشو ببینیم. ولی اگه شما با گوشی اندرویدی کار کرده باشید واقعا چیزی فراتر از اون نره، خیلی راحت میتونید اون کارو انجام بدید و دیگه خودتون میتونید برید بذارید و کار بکنید و ببینید چه جوریه. اگر خیلی سوال داشته باشید، مثلا کار خاصی رو نتونید انجام بدید، توی کامنت های همین ویدیو فقط بگید، من اگر تونستم اونا رو جمع بندی میکنم، یه ویدیو میسازم که توی محیط کاربریش مثلا کار خاصی رو بتونیم انجام بدیم. ولی توی ویدیو کروم او اس که میخوام نصب کنم، اونجا مثلا نصب پلی استورم میبینید پلی استورم چجوریه، اونجا یه ذره دوباره این قضیه بهتر میشه و یه لول میرید بالاتر. امیدوارم که این ویدیو رو دوست داشته باشید و به دردتون خورده باشه. پیشنهاد میکنم حتما اگر سیستمتون توانشو داره، 4 گیگ رم یا CPU 2 هسته‌ای همجور که دید آخر کار خودش نوشته بود این رو لازم داره، حتما این کار رو انجام بدید، تست کنید ببینید چجوریه، یه ذره با محیط این سیستم عامل آشنا بشید که شاید یه روزی به دردتون بخوره. شاید یه روز کرومبوک گرفتید و خواستید روی کرومبوکتون استفاده بکنید، اونجا خیلی کارتون راحت تره. و اینکه یه چیزم بگم، کرومبوک داره میاد بالا ها، داره الان تقریبا رسیده به مک او اس و میزان فراگیریش داره به مک او اس نزدیک میشه، پس اصلا دست کمش نگیرید، شاید بیاد بالا، شاید خدایی نکرده ویندوز رو بگیره. من واقعا ویندوز رو بیشتر دوست دارم، ولی خب شاید این بتونه بیاد به اون حدام برسه. فکر نمی‌کنم، البته ویندوز خیلی جلوتر از این حرفاست و اینکه داره تلاش میکنه بهتر بشه. این بهتر شدنه باعث میشه که اونا نتونن بهش برسن. همین، امیدوارم که این ویدیو رو دوست داشته باشید و به دردتون خورده باشه. من اردشیر کاوینی هستم، اینجا کانال 4 کامپیوتر. اگر دوست دارید از ما حمایت مالی انجام بدید، می‌بینید واقعا ساخت ویدیو خیلی زمان بره و خیلی مشکلات داره و اینکه من امکانات کافی ندارم. اگه امکاناتم بهتر بشه، تجهیزات بهتری بتونم بگیرم، ویدیو بهتری میتونم بسازم. اگه دوست دارید از ما حمایت مالی کنید، هر حمایتی که بکنید برای خرید تجهیزات استفاده میشه، لینکش اینجاست. میتونید در حمایت مالی از داخل ایران از سایت هامی باش انجام بدید، یا اینکه من اکانت پیپل بهتون بدم اگه خارج کشور هستید، اونجوری از ما حمایت کنید که خیلی هم خوشحال میکنید. ولی بزرگترین حمایت معنوی که میتونید از ما انجام بدید اینه که ویدیوها رو از یوتیوب ببینید. اگر جای ویدیومون رو گذاشتم واسه دانلود نکنید، ویدیو رو از یوتیوب ببینید که ما بتونیم از این ور درآمد داشته باشیم و ما رو به دوستانتون معرفی کنید که جامعه بزرگتری داشته باشیم و میزان تاثیرگذاریمون هم بالاتر بره. همین، مرسی. من اردشیر کاوینی هستم، اینجا کانال 4 کامپیوتر. فعلا خدا نگهدار.